آلبرت همینجوری لم داده، دستشو انداخته پشت گردنش. نه آقا، خدا وقتی میخواد دنیا رو اداره کنه تاس نمیریزه که. نگرش احتمالی یعنی چی؟ دیگه بالاخره هر چیزی یه دلیلی داره. نیلز از اون ور خیلی دوستانه قاطی میکنه که نکن آقا، برای خدا تعیین تکلیف نکن آلبرت، تو باید سیمکشی مغزت عوض کنی تا اینو بفهمی. بله، ما الان وسط یه دعوای عمیق علمی هستیم بین دوتا از ابر ذهن‌های دنیای علم مدرن. یه جر و بحث دوستانه و البته طولانی که بدون ریختن یه قطره خون از دماغ کسی بشر رو یک قدم بزرگ هل داد به جلو، جایی که نقطه عطفی در تاریخ علم و فهم بشر به حساب میاد. کشف مکانیک کوانتومی. شاخه کوانتوم فقط به موندن توی علم بسنده نکرد، بلکه وارد بحث‌های فلسفی، اجتماعی، روانشناختی و حتی اعتقادی شد. جوری شده که الان عرفان‌های کوانتومی داریم. هرچند توضیح کوانتوم به زبان ساده خودش خیلی کار ساده‌ای نیست، ولی اگه می‌خواید به یه درک حدودی ازش برسین با من همراه باشین. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. اینجا کانال کوانتا ویژنه که اتفاقا اسمش هم از نظریه کوانتوم برداشته شده. بنابراین ما اینجا سرمایه گذاری عمیقی روی این مبحث میکنیم. البته خود مبحث کوانتوم جای بحث و صحبت و عشق و حال زیاد داره و خب قطعا توی یه ویدیو اصلا جا نمیشه و من یه پلیلیستی رو بهش اختصاص میدم توی کانال که بتونیم عمیق واردش بشیم و کلی حال کنیم. واسه شروع داستان کوانتوم ما یه نقبی میزنیم اصلا به قبل ماجرا، ببینیم چه خبر بوده. و البته یکی از اولین پدیده هایی که همیشه توجه بشر رو به خودش جلب کرده، نور. هرچی آتیشی از گور این پرتوهای نور بلند میشه. باید برگردیم به زمان آقای نیوتن. و من یه ویدیو اختصاصی راجع به نیوتن دارم، این بالا معرفیش میکنم، اگه دوست داشتید برید اونم ببینید. آقای سر آیزاک نگرش ذره‌ای نسبت به پرتوهای نور داشت. یعنی میگفت پرتوهای نور از یه سری گله‌هایی تشکیل شدن که از منبع نور پرتاب میشن. البته این یه نظریه نبود و بر یه فرض استوار بود و بعداً هم فاتحه‌اش خونده شد. کی فاتحه‌اش خوند؟ جیمز کلارک مکسول، فیزیکدان اسکاتلندی. ایشون که من یه ارادت خاصی هم بهش دارم، نظریه موج الکترومغناطیس رو مطرح کرد. یکی از مسائل اساسی علم فیزیک که تا اواخر قرن 19 هنوز حل نشده باقی مونده بود، حرکت نور توی خلا بود. تا اون موقع فهمیده بودن که صدای موج مکانیکیه که از طریق ارتعاش مولکول‌های هوا منتقل میشه. تقریباً اینو میدونستن که توی خلا هیچ صدایی وجود نداره، چون صدا موج و نیاز به بستر مادی داره واسه منتشر شدنش. ولی همه براشون سوال بود که نور قضیهش چیه؟ چطوری از خورشید و از وسط خلا حرکت میکنه میاد میرسه به زمین و ما اینجا میبینیمش؟ خب نیاز به همین بستر مادی داره. بنابراین یه چیزی رو معرفی کرده بودن به اسم اتر یا اسیر که میگفتن یه شکل دیگه ای از ماده است که ما هنوز نفهمیدیم چیه و توی خلا وجود داره و نور از طریق ارتعاشای این داره حرکت میکنه به ما میرسه. ولی خب خود همین اتر یا همون اسیر باعث یه سری تناقضا و اشتباهاتی توی محاسبات میشد. در نتیجه این تبدیل شده بود به یکی از معماهای بزرگ اون دوران. نظریه موجی آقای مکسول این معما رو حل کرد. چطوری؟ اومد گفت که اگه ما یه ذره باردار رو در نظر بگیریم با بار مثبت یا منفی، باردار نه به معنی بار الکتریکی، اگه این ذره شروع کنه حرکت کردن، مثل موقعی که ما انگشتمون رو هی بزنیم وسط آب، دیدین که یه موج دایره‌ای تشکیل میشه، هی دور میشه. اینجا هم یه موجی تشکیل میشه به اسم موج الکتریکی. این موج الکتریکی چون قله داره دره داره قله داره دره داره قله داره هی داره تغییر میکنه، باعث ایجاد یه موج دیگه‌ای در کنار خودش میشه به اسم موج مغناطیسی. البته اینی که من دارم اینقدر ساده میگم نتیجه کلی محاسبات خفنیه که آقای ماکسول انجام داده بود و یه سری معادلات عجیب غریبی داره، ولی تهش به این نتیجه رسید که ذرات باردار سطح خورشید دارن حرکت میکنن و این نور رو به سمت ما این شکلی میتابونن. در نتیجه چون اینا هی همدیگه رو دارن تولید میکنن تو مسیر، نیازی به ماده یا اتر یا اسیر هم ندارن. خب دیگه تکلیف معلوم شد، گفتن نور موجه و تموم دیگه، خداحافظشون. کجا؟ صبر کنین بابا، یه اتفاق عجیب غریبی این وسط افتاد. 1900 تا 1905 توی همون ویدیویی که بهتون معرفی کردم گفتم که اینشتین سال 1905 چند تا مقاله منتشر کرد. یکی از این مقاله ها یه چیزی بود در مورد یه آزمایشی به اسم فوتو الکتریک. ما یه صفحه کاتودی داریم، صفحه‌ای که ذرات باردار توش وجود دارن، میایم به این نور میتابونیم. این پرتوهای نور این ذرات رو از این صفحه میکنن، مثبت هم که جذب منفی میشه دیگه، در نتیجه اینا حرکت میکنن به این سمت. خب مشکل چیه؟
چیه؟ اینه که این آزمایش داره میگه این پرتوهای نور موج نیستن، ذره‌ن، حرکت میکنن میان تپ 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 میخورن به اینا رو میکنن، یه انرژی دارن تو خودشون که باعث کندن اونا میشن. همه گرگیجه گرفتن. آخرش نور موجه یا ذره است؟ اگه به مبحث کوانتوم و نظریه‌های مدرن فیزیک این مدل بیان کردنشون علاقه دارین، دکمه سابسکرایب رو بزنین که دور هم باشین. یه زنگوله هم بغلش هست، اونو هم اگه بزنین ویدیوهای جدید منو بهتون خبر میده. 5 سال قبل از اون، یعنی سال 1900، دانشمند بزرگی به اسم آقای ماکس پلانک یه رابطه ای رو کشف کرده بود به این شکل. یکی از معروف ترین روابط فیزیکه، تقریبا در حد E=MC2. میتونید برید باش پوز بدید این ور اونور بگید من این رابطه کوانتوم رو میدونم. مثلا این چی داره میگه؟ انرژی مساویه با یه چیزی که حالا میگیم چیه، ضرب در فرکانس. فرکانس چیه؟ این ذره گفتم اینجا داره حرکت میکنه، تعداد این بالا پایین رفتنا توی 1 ثانیه رو میگن فرکانس. این بالا و پایین رفتن این ذره تشکیل این موجا رو هم داره تعیین میکنه دیگه، یعنی فرکانس حرکت این فرکانس این موج است. میگه انرژی این فوتون‌های نور که به اینجا میخورن مستقیما مربوط به فرکانس حرکت موجشون. هرچی این فرکانس بیشتر باشه انرژی اون فوتون‌ها هم بیشتره، بیشتر میتونن این ذرات رو بکنن. برای اینکه یه مقیاسی دستمون بیاد، بیایم ببینیم فرکانس نور مرئی دور و بر ما چقدره. طبیعتاً هرچی این فرکانس بیشتر باشه این طول موج کوتاه‌تر میشه دیگه، یعنی یه قله دره رنگ قرمز طول موجش از همه بلندتره، یعنی فرکانسش از همه کمتره، انرژیش هم از همه کمتره. همینجوری هرچی جلو میریم انرژی‌ها بالاتر میره، فرکانس‌ها بیشتر میشه. دیدین وقتی یه چیزی رو داغ میکنین قرمز میشه؟ میدونستین اگه بیشتر داغش کنین طیف رنگی رو از خودش نشون میده؟ این طول موجی که اینجا گفتیم با انرژی رابطه عکس داره. برای نور قرمز چقدره؟ حدوداً 700 نانومتر. متر نه، نانومتر، یعنی 10⁻⁹ متر. حالا بنفش که اون سر طیف رنگیه چی؟ حدوداً 400 نانومتره. بین 400 تا 700 نانومترن. غیر از اینا دور و بر ما هیچ پرتویی، هیچ نوری وجود نداره. امواج فرابنفش اونایی هستن که طول موجشون از این کوتاه‌تره. اشعه ایکس، اشعه گاما، پرتوهای مایکروویو. دیدین میگن جلوی مایکروفروان هستین؟ اون طرف نور قرمز هم یه چیزی داریم به اسم فروسرخ، امواج رادیویی. همین پرتوهایی که پخش میشه همه جا و ضرری هم ندارن، فرکانسشون پایینه، انرژیشون هم پایینه. بنابراین دور و بر ما پر از امواج نور و همه این پرتوهایی که گفتیم موجن یا ذره. برگردیم به سال 1900، جایی که ماکس پلانک یه حرف انقلابی رو مطرح کرد. توی محاسباتش یه چیزی رو پیدا کرد که واسش خیلی عجیب بود و همونطور که گفتم دور و بر ما پر از امواجه و اگه انرژی این امواج پیوسته باشه ما باید روزی 100 بار ذوب بشیم، حتی با ریختن یه لیوان چای. ولی خب از اونجایی که این اتفاق نمیفته اومد به نظر خودش یه تریک ریاضی زد. عددی رو کشف کرد که اسمش به افتخار خود ایشون شده ثابت پلانک، همین چیزی که اینجا با اچ نشون میدیم. این ثابت پلانک داره به ما میگه که انرژی پیوسته نیست، بسته و دونه دونه است. فکر کنین یه ساختمون خیلی بزرگ از یه آجرهایی ساخته شده که کنار هم قرار گرفتن. از اون آجرها کوچیک‌تر چیزی نداریم. انرژی و نور به صورت بسته‌های کوچولویی جابجا میشن و وجود دارن به اسم کوانتا. چیزی که اینشتین توی همین آزمایش فوتوالکتریک کشف کرد همین بود که نور از کوانتاهای کوچولو تشکیل شده که اسمشون فوتونه. یه چیزی که باعث سردرگمی و گیجی مردم شده بود اون موقع این بود که یه سری از آزمایش‌ها خاصیت ذره‌ای نور رو نشون میدادن مثل همین فوتوالکتریک، یه سری از آزمایش‌ها خاصیت موجی نشون میدادن مثل آزمایش دو شکاف که باز توی همون ویدیویی هست. و اینجا بود که بحث احتمالات مطرح شد، همون چیزی که اول ویدیو گفتم. آلبرت در موردش میگفت خدا در اداره جهان تاس نمیریزد. بارابوم بیدیبیم. این ویدیو رو ببینین که یه معرفی از فیزیک مدرنه. اونجا خیلی کلی من راجع به انقلابایی که اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20 توی فیزیک و اصلا تو کل فهم بشر اتفاق افتاد صحبت کردم. ادامه داستان خیلی جذاب میشه. آیا دنیای ما یه چارچوب درستی داره که ما بتونیم روش حساب کنیم یا اینکه نه همه چی شانسی احتمالی داره جلو میره؟ گربه شرودینگر، عدم قطعیت، اصل مکملیت، اینا بمونه برای ویدیوهای بعدی. برام کامنت بذارین که به نظر شما خدا در اداره جهان تاس میریزه یا نه بالاخره.